این چند بار من عرض کردم در تبریز موقع مشروطه، بعد که زمانی که روسا آمدن اونجا رو اشغال کردن، مرحوم ثقة الاسلام عالم مجاهد تبریز علیه اشغالگرا جهاد کرد، گرفتنش. ظهر عاشورا میخواستن بیارن وسط شهر، میدون شهر، اعدامش کنن روسا. همون روز چند هزار هیئت عزاداری، چند هزار عزادار، هزاران عزادار، هزاران قمه‌زن، هیئت‌ها توی تبریز داشتن عزاداری میکردن، چند تا خیابون ورتر. این عالم مجاهد هم داشتن به دار میکشیدن. یه عده از مجاهدین رفتن به هیئت‌ها گفتن آقا شما میخواین قمه بزنید، خب بیاید به سمت میدون اعدام، جلوی روسا این قمه‌هاتون رو ببرید بالا، اینا ببینن، اینا میترسن. یه مرتبه ببینن چند هزار نفر حسین حسین میگن با قمه، میگن ما آماده کشته شدیم و خودمون میزنیم، چه برسه به شماها رو. ما خودمون میزنیم چه برسه به شماها رو. خلاصه ما اینجوریم. تو طرف میگه بابا اینا اینقدر خولن که خودشونو میزنن، ببین با ما چی کار میکنن. گفت شما همین قمه ها رو بردارید بیایید تو میدون اعدام، فقط نشون بدید خودتون رو به اینا. میدونین چی جواب دادن؟ گفتن آقا دیگه امام حسین رو سیاسیش نکن، دیگه امام حسین سیاسی نکن، یک عاشورا رو بذار بریم، ما میخوایم حال کنیم، ما میخوایم با ابا عبدالله حال کنیم، دیگه جون ما دست از سر امام حسین بردار. اینا چند هزار نفر زدن تو سر خودشون، خونی کردن، او عالم رم کفار به دار کشیدن و هیچ کس کمکش نکرد. خب پس دو جور عزاداری داریم، یک عزاداری که یزید و یزیدیان زمان ازش میترسن، یکی اونایی که خودشون مجلس روزه میرن براش.